حاج محمد برای اینکه حالا کراپستر رو شروع کنم و جون داشته باشم یه دبل شات اینجا گرفتم، خدا وکیلی میگم. بریم که حالا توضیحات کراپستر داشته باشیم. من یه ردبول گرفتم بی شکر، صداشو داشته باشیم. خدای عجب ردبولیه. این ردبول رو میخوام با پرسو بزنم. برسیم به ویدیو. نگم برات. سلام، امیدوارم حالتون توپ باشه، وقتتون بخیر همه قهوه بازا. پرچم صنعت ایران کف آسمونه. امیدوارم توپ باشید. اگه چنل حاج محمد تا الان از نظر آموزشی کارتون رو راه انداخته و حالش رو بردید، سابسکرایب یادتون نره چنل حاج محمد رو سابسکرایب داشته باشید. چیزای نابی قراره با هم دیگه ببینیم با دیتیل ناب. و امروز تو این ویدیو یه بررسی راجع به سوالاتی که داشتید، چجوری بازار هدف قرار بدیم داخل ایران، از چه قهوه‌ای استفاده کنیم که مشتری بیشتری داره، از چه برند روستری استفاده کنیم. کلا این ویدیو بریم که یه بررسی راجع به سوالات داشته باشیم. و در رابطه با مارکت ایران خیلی از عزیزان پرسیدن راجع به بیزنس قهوه و تمامی مسائل این شکلی که آقا ما چه بازار هدفی رو قرار بدیم، چه نوع قهوه و چه نوع بلندایی بتونیم استفاده کنیم که تو ایران فروش و تقاضای بیشتری از ما داره، ما که میخوایم روستری بزنیم. بخوام بررسی این سوال، خیلی سوال بزرگ و گسترده ایه. حاج محمد بخواد توضیح بده. ببین مارکت ایران، کلیت بیزینس دنیای قهوه شما بری بررسی کنی، روی مارکت اکونومی یا قهوه های اقتصادی تره. بخوام اینجوری بهتون توضیح بدم، پول برای افرادیه که رو این مارکت تمرکز میذارن. چرا؟ چون قدرت خرید مردم یه عده خیلی خاصی میرسه به قهوه خیلی های اند و اسپشیالیتی و مسائل این شکلی. اگه شما میخواید نظر بیزنسی بچرخانی این چرخه رو و بری بالا، باید بذاری دستتو رو مارکت اقتصادی اکونومی. واژه کامرشیال من نمیگم، شاید خیلی حال نکنم، ولی باید یه مارکتی باشه که اقتصادی باشه، عموم مردم بتونن تهیه کنن، بودجهشون برسه. و خب تقاضای بازار ایران نه تنها کل دنیا روی این داستانه. دوستانی که پرسیده بودن راجع به مارکت ما چه قهوه‌ای، علامه بیزینس کلا حول محور قهوه اکونومی میچرخه داخل ایران. بخوام مثالش رو براتون بزنم، مثل دونه‌های ویتنام، اوگاندا، اندونزی، چری، پیبری، همه این چیزایی که وجود داره سرلوحه اصلی تمامی بیزینس‌های گنده است که دارن روی این قهوه کار میکنن. ولی خب نمیشه گفت روستری اسپشیالتی وجود نداره داخل مارکت ایران. بسیار روسترهای اسپشیالتی زیادی وجود داره، همشون هم خفنن، دمشون گرم. ولی به صورت کلی پول اصلی و مارکت روی دونه‌های اقتصادی و اکونومی داره جابجا میشه و دونه‌های اسپشیالیتی و های اند و قهوه کیفیت ویژه سهم خیلی کمی از بازار دارن. اگه میخواید یه بیزینس موفق داشته باشید، تمرکز اصلیتون رو بیزینس موفق از نظر پولسازی دارم میگم، یعنی میخواید از نظر اقتصادی و پولی رشد کنید، باید همچین لاینی رو داشته باشین توی بیزینستون. و اگه فقط بخواید توی اسپشیالیتی کار کنید، خیلی باید از نظر مالی و اقتصادی و این، اگه فقط اون رو بخواید کار کنید، قوی باشید که بتونید یه چیزی رو جا بندازید. و هر کمی کار میکنه دمش گرم، حالش رو ببره. من ردبول پرسو این وسط یه قلوب بزنم، گلو خوش شد. و عرضم به خدمتتون بره که کار خیلی اوکی و خوبیه. در رابطه با استفاده از دستگاه ایرانی و خارجی، خیلی‌ها پرسیده بودن که آقا کدومش بهتره. برندهای دستگاه سازی ایران بسیار برندهای ناب خفنی داریم و اسم خاصی اینجا اشاره نمی‌کنم، حالا چه برند خوبه چه چی فلانه چه چیزایی داره و اینا. برندهای ایرانی همشون ناب و خفنن. از قدیمی‌ترین برندها، حالا دستگاه برند اصغری هستش، یکی از شناخته شده ترین برندها هستش تو ایران. خیلی قدیم، تقریبا فکر کنم 10 سال پیش تا الان دارن دستگاه میزنن. کلی برند خفن دیگه هم هستش، همشون ناب، دمشون گرم. و بخوام پیشنهاد اینو بدم، حالا ایرانی استفاده کنی یا خارجی، این بسته به بودجه خودتون داره. یکی میاد میگه من انقدر بودجه دارم، یکی میاد میگه انقدر بودجه دارم. این بودجه زیادی دارید و میتونید سرمایه گذاری بکنید. باز من نمیگم کدوم خوبه آقا، سوء تفاهمی پیش نیادش، میتونید با دستگاه خارجی کار کنید. ولی خب اگه بودجه اندازه کافی رو ندارید و میخواید از کالای داخلی حمایت کنید و یه سرمایه‌گذاری کمتری میخواید انجام بدید، برنده ایرانی هم اوکیه، کارتون راه میفته. ولی خب از نظر خروجی بخوام واقعی گرایانه آدم نگاه کنه، مثلا دستگاهی مثل پروبت، دستگاهی مثل کافی تولز اینجا که دارید میبینید، این بچه شما این برندها رو نمیتونید با برندهایی که داخل ایران حالا تو این 10 سال، تو این 20 سال، تو این 5 سال دارن کار میکنن مقایسه کنید. کلا صنعت ماشین سازی کشوری مثل آلمان و آمریکا و کشورایی که دارن دستگاه میزنن با چیزی که الان ما داریم تو ایران تولید میکنیم مقایسه کنی بگی این دو تا یکی ان. نه اینجوری نیستش. کاملا کیفیت و
عرضم به خدمتتون متریالی که استفاده میکنن تا خروجی کار متفاوته. اینو دیگه از هر انسانی بپرسید به صورت چشمی هم میتونه بهتون بگه. حالا با خروجی کارش هم بررسی کنید معلومه خروجی که این ماشین میده با اون ماشین. مثال ایرانیشو بخوام بزنم مثل خودرو و ماشین دیگه. حالا یکی برند آلمانیه، برند ایرانی داریم. از ظاهری تا خروجی و سواری که میده متفاوته، ولی خب میگم مهمترین چیز بودجه شماست. تو چه بازار هدفی میخواید فعالیت کنید و چه چیزی میخواید. خیلی به اون جیبه بستگی داره چقدر بخواید هزینه کنید. ولی خب برندهای ایرانی هم خیلی خوبن. اگر تمرکز اصلی روی بازار اقتصادی و اکونومی باشه واقعا که الان مارکت ایران خیلی داره رو اون کار میکنه، واقعا کارو راه میندازن و دمشون هم گرم. چون ما الان قیمتایی که وجود داره راجع به دستگاه خارجی و آوردنش و همه این داستانا قطعه بخواد و اینا خیلی گرونه. خیلی از مردم دارن روی میارن به اینکه دستگاه ایرانی استفاده کنن. چیز بسیار خوب و نابی هستش. ولی بخوام مقایسه کنم خب تفاوتش خیلی بارزه دیگه. من خودم حالا ترجیح من پرسیده بود مثلا ترجیحتون با کدوم دستگاه دوست دارید کار کنم؟ من ترجیح میدم با دستگاهی که خیلی راحت ترن. حالا مثلا برندایی که بخوام بهتون بگم همین کافی تولز برند خیلی خفنیه، روبات خیلی خفنه، لورینگ ترجیح میدم حالا با این سه تا برند کار کنم. تو برندهای ترکیه‌ای بسکا واقعا حرف نداره، دستگاه خیلی خوبیه، نسبت به قیمتش و خروجی که میده واقعا برابری داره. و به نظر من تو ویدیو قبلی هم گفته بودم بسکا خیلی بهتر از گیزنه نسبت به پولی که میدید و نسبت به خروجی که میگیرید. اگه تا اینجای ویدیو حالشو بردی و لذت بردی، به دردت خورده، سابسکرایب کانال حاج محمد یادت نره. میخوام اینجای ویدیو رو یکم براتون ناب کنم و یه زاویه دیگه با هم دیگه تصویرا رو ببینیم و روی قهوه دید بازی داشته باشیم. از این زاویه حاج محمد ببین به مولا یه ردبول بیشیکر گرفتم، سلامتی همین دستگاه برم بالا. به صورت کلی بخوام خدمتتون بگم اینه که کلا سوالاتی که مطرح شده بودش تو این داستانهای قهوه و روستری و همه این چیزها، بهترین چیز اینه که شما ارزم به خدمتتون بودجهتون رو در نظر بگیرید. چه بودجه‌ای دارید، تو چه بازاری ها میخواید فعالیت کنید. دستگاه ایرانی کار شما رو راه میندازه، ولی خب مهمترین چیز بازار هدفتونه که چه بازاری رو میخواید داشته باشید. ارزم به خدمتتون که به صورت کلی من الان قیمت قهوه‌ای داخل ایران رو ندارم، ولی چیزی که داره مصرف میشه به وفور داخل ایران اینه که بیشترین درخواست و تقاضا تو ایران بیشتر قهوه‌ای میکس و بلندهای ویتنام، اندونزی، اوگاندا اینا خیلی طرفدار داره. و مارکت ایران روی قهوه‌های اینجا بخوام بهتون بگم که وبسایت‌های نابه پرفکتلی دیلی گراوند، مارکت قهوه ایران رو بخواید نگاه کنیم خیلی روی قهوه‌های کامرشیاله، یعنی اکونومی و پولسازی توی این قهوه‌های کامرشیال و ایناست. برادران کیچن آوردش تو ونک، یادش بخیر. یه وبسایت خیلی خوب بخوام بهتون معرفی کنم حالشو ببرید، پرفکتلی دیلی گراونده، مقاله‌اشو بخونید و دنبال کنید، چیزای خیلی باحالی داره. عرض می‌کردم خدمتتون شما اگه بخواید بیسیک روستری رو بزنید خیلی پرسیدن حاج محمد چقدر هزینه می‌خوادش. باز بستگی به هدفتون داره. شما رو میتونید دستگاه ایرانی تهیه کنید. میگم باز قیمتاشو من دقیق ندارم، چون قیمتا مثلا این قیمتایی که الان بهتون بگم برای یه سال خورده پیشه، یه سال 6 ماه پیشه، یه سال 5 ماه پیشه. مثلا دستگاه ایرانی 5 کیلویی میتونستی بخرید 150 میلیون تومان یه سال خورده پیش. الان شده 200 خورده میلیون تومان، 200 میلیون، 250 میلیون. مارکت بین 150 میلیون تا 200 خورده میلیون دستگاه 5 کیلویی ایرانی میتونی بخری. تجهیزات روستری که نیاز دارید میپرسید چیه؟ یه دونه این رنگ سنجا میتونی بخری، کالر لایتلس. یه دونه رطوبت سنج میخوای، مویسچر سنج رطوبت رو بهتون بگه. برای بیسیک رست کردن هم که بدونی قهوه‌تون حالا پروسسی که روش انجام شده چیه، رطوبتش چقدره، کفایت میکنه استارت کارو بزنید. خیلی پرسیده بودیم حتما باید کلاس خیلی خاصی بریم. شما هر چقدر علمتون رو ببرید بالاتر، خب قاعدتاً تاثیر خیلی خفن‌تری روی کارتون داره، روی خروجیتون داره، روی خودتون داره. میایید بالاتر، خب قاعدتاً کلاس و چیزای ناب برید، خیلی کاربردی و خفن. خیلی‌ها پرسیدن کجاها ما میتونیم کلاس بریم. کلاس بسیار جاهای بسیار خفنی وجود داره. اگه بخوام خارج ایران بهتون معرفی کنم، کورس و اینا بردارید، میتونید با حاج محمد هماهنگی لازم رو انجام بدید. اگه داخل کشور عمان میخواید بیاید، میتونم کامل راهنماییتون کنم. اگه میخواید داخل کشور امارات کلاس برید، خیلی از کمپانی‌های ناب بزرگ کلاس میذارن، مثل آرچرز، مثل سایفر. خیلی از اساتید ایرانی هستن تو امارات. اگه بخواید راجع به مدارک SCA و اینا بگیرید، AST هستن، میتونید کورساشون رو بردارید. و حالا چه رسته، چه گرین کافیه، چه بروینگ، چه باریستا، چه سنسوری، این 5 تا رو میتونید باشون بردارید. از حاج محمد میتونید بپرسید، میتونم کارهای اداری رو بکنم، صحبت کنید، برید مدرک رو بگیرید، حالش رو ببرید، بیاید بالا. علاوه بر مدرک، حالا الان مدرک بحث علم دیگه.
و حالا شما مدرک داشته باشی علم نشه باشی به درد نمیخوره، علم داشته باشی مدرک نشه باشی هر جا صحبت کنی میگن یه همخونی باید با هم دیگه داشته باش. و تو دبی گفتم خدمتتون کمپانی سایفر، آرچرز اینا هم کورس‌های مختلف میذارن، حالا چه کیو باشه، SCA باشه، چه دوره‌های رست باشه خفن، چه دوره‌های سنسوری باشه، همه اینا رو میذارن. میتونید خودتون آپدیت کنید. هزینه‌هاشو پرسیده بودید، با این کمپانی‌ها میتونید هماهنگ کنید، بپرسید چیزایی که به خود من دایره من ربط داره و اینا میشه خود من بپرسید. قیمت‌های کلی این کلاس‌ها خیلی یه چیز اصطلاح خارجیش obvious، یعنی مشخصه، خیلی نمیتونه بالا پایین باشه قیمت کورس‌ها و اینا. این حالت عین هیئت اصنافه، یه چیز مشخصی، خیلی تفاوت قیمتی خاصی نداره که بخواید انتخاب کنید راجع به کورس و کلاس این شکلی و اینا. ولی خب خیلی خوبه خودتون آپدیت کنید. ولی الان از ایران میخواید برید اینو بگذرونید دور برگردین، هزینه خیلی بالایی میشه. یعنی چیزی که باید براش برنامه‌ریزی کرده باشید و آیا اصلا به دردتون میخوره. شما اومدی مثلا اینا رو هم گرفتی بعد برمیگردی ایران، آیا برای شما پول سازی انجام میده، پولی میتونید از قبال این چیزایی که گرفتید در بیارید؟ این خیلی کاربردی و عالیه. من پشت دست این بازی میکنم. اگه بتونی یه لایسنسی بگیری، یه مدرکی بگیری، حالا تو هر سازمان هر چیزی باشه، برگردی از تو بتونی پول در بیاری، این خیلی مهمه. صرفا شما میتونید 50 تا مدرک داشته باشی تو ایران یه حالت اینجوری. اگه تا الان حالی کردی از اطلاعات حاج محمد، استفاده بردی و صفا کردی، سابسکرایب کانال حاج محمد یادت نره. در رابطه با کورس خیلی سوال کرده بودی، حالا مثلا در رابطه با همین کیو و SCA و اینا، تمامی اینا شدنیه گرفتنش. چیز مثلا خاص آنچنانی نداره. با تمرین کردن و وقت گذاشتن و صبوری همش رو میشه گرفت، هیچ چیز خاصی نداره. و الان سازمانایی که حالا سازمان‌ها و کمپانیایی که دارن اینا رو برگزار میکنن، تو دبی اسم دو تاشون رو بهتون گفتم، تو ترکیه الان دارن میذارن، تو اقصا نقاط مختلف جهان اینا برگزار میشه. شما فقط کافیه یه مقدار مطالعه پای اینترنت داشته باشید و امیدوارم روی قله‌های خفن موفقیت تمامی آدم‌های که لیاقتش رو دارن و پرچمشون بالاست رو ببینم. یه جمع‌بندی کلی داشته باشیم راجع به زدن رستری بودش تو ایران. گفتم آقا مارکت ایران، بازار هدف ایران بیشتر قهوه اکونومیه. اگه میخواید یه همچین کاریو در راستای قهوه اون انجام بدید، سعی کنید برید راجع سمت قهوه اکونومی. اوگاندا، اندونزی ایکی فلان اینا داره، ویتنام، قهوه‌ای که قیمتاً اقتصادی ترن، خیلی بهتر جواب میده تو ایران. حالا بلندش کنید. در رابطه بلندینگش پرسیده بود آقا ما اینا رو چجوری بلند کنیم و اینا. در رابطه بلند کردن توصیه من اینه قبل از رست دونه سبزا رو با هم قاطی نکنید 3-4 تا. این خیلی نکته مهمیه. مثلا چند تا قهوه رو قبل از اینکه رست کنید قاطی نکنید. جدا جدا رست کنید، بعد نسبت به اون چیزی که مشتریتون میخوادش یا چیزی که خودتون بهش رسیدید جواب خوبی گرفتید قاطی کنید. قبل از رست دونه سبزا رو قاطی نکنید. چرا حاج محمد؟ چون خیلی از قهوه حالا پروسسشون فرق داره. اصلا ما میگیم همه اینا هم شما یکسان قاطی کردی، پروسسش یکی بود برای یک کشور بود. خیلی هاشون وقتی میخوای به دستگاه رست کنی، یه قهوه مثلا تو 204 درجه فرست کرک میشه، یه قهوه مثلا تو 210 درجه فرست کرک میشه. دماش پایین‌تره و حتی رنگاشون هم فرق میکنه. من اینجا بارها قهوه‌های مختلف رست کردم، 210 درجه مثلا یکیشو میاری بیرون، اون یکی قهوه هم 210 میاری، از نظر رنگی کاملا متفاوتن. یکیشون انقدر روشن‌تره انگار مثلا 20 درجه دیرتر ورش داشتی، در صورتی که جفتشون رو توی یه دما داشتی ولی رنگا متفاوت. خب اینا نشون میده که اصلا با چشم ببینی بصریه ببینی میگن قاطی نکنید آقا اینا رو با هم دیگه. بذارید بعد اینکه رست شدهش قاطی کنید، طبق اون خواسته مشتریتون، طبق چیزی که گرفتید باحال و توپ بوده، طبق اون میکسش کنید و برید دست مشتری‌ها و زدوبند رو براق کنید و حالش رو ببرید. این خیلی بهتره در رابطه با بلندینگ و رست کردن. اینا هم واسه مشتریتون داره. مثلا تو ایران خیلی میگن انقدر کرما ما بده، اینقدر. خب انقدر کرما میخوای، باید مثلا از قاعدتا درصد روسته مقدار بیشتر استفاده میشه، رستشو بیشتر انجام میدن و با اون چیزی که مشتری میخواد میرسوننش تو قهوه‌های میکس. و درصد بندی و اینا همش چیز 100% اینجا وجود نداره. قرارداد اینجا نذاشتن حتما باید 10% این استفاده کنید. چیزی که باب مزاج شماست و مشتری که خیلی مهمه. نظر کسی که کاستومر یا خریدار جنس شما خیلی مهمه. شاید من با یه چیزی حال کنم ببرم اینجا تو بازار اصلا همه ردش کنم، ما حال نمی‌کنیم. کسی که داره هزینه رو میده و جنس رو تحویل میگیره، کلیت بازار رو باید در نظر بگیریم. چه چیزی مد نظر، طبق اون اصطلاح خارجیش رو بگم ادجاستش کنید و بدید کف بازار رو جواب بگیرید. این خیلی مهمه در رابطه با زدن رستری توی کشور ایران که بعدم جوابه. و عرضم به خدمتتون که مهمترین چیز در همه اینها فروشه. بارها گفته بودم بهترین رستر جهانو، بهترین دستگاه جهانو همه رو بذاری و بهترین دونه ها رو نتونی بفروشی، حاج محمد دوباره خدافظی میکنه. من رفتم.
نتونی بفروشی تمومه. مهمترین قسم فروشه. اگه میخواید بیزینسی رو ستاپ کنید فکر فروشش باشید. دستگاه و همه اینا به مرور زمان به امید خدا انقدر بیزینستون خفن میشه دونه دونه و عوض میکنید، آپدیت میکنید، میاریدش بالا. بحث فروش اگه ردیف و چنین باشه کارهای اداری اینورتونم میشه. امیدوارم حالشو برده باشید. صمیمانه دوستتون دارم و ته قلب. اگه با ویدیو حال کردید، چنل حاج محمد به دردتون خورده، سابسکرایب یادتون نره تا ویدیوهای بعدی. دوستتون دارم، خیلی خیلی میخوامتون. حاج محمد این ردبولو سلامتی خودتون میزنم. شوگر فریه، سالوته. خدا نگهدار.